اینکه مثلث برمودا کجاست و رازهایی که درباره این منطقه اسرارآمیز وجود داره همواره از مباحث داغ بین مردم و همچنین دانشمندان علوم مختلف بوده و هست. مثلث برمودا رو یکی از عجایب جهان مینامند و اینکه تو مثلث برمودا چه اتفاقاتی رخ داده و میده برای افراد بسیاری سواله. بسیاری بر این باورن که توی این منطقه فرازمینی‌ها یکی از دلایل رخ دادن این اتفاقات هستن. کریستوف کلمب که کاشف قاره آمریکا بود، اولین شخصی بود که با دیدن تغییرات عجیب قطب‌نما و همچنین شعله‌های آتش توی این ناحیه که احتمالاً شهاب سنگ بوده به غیر معمول و نامتعارف بودن این منطقه پی برد. این تغییرات غیر معمول در قطب‌نما ممکنه به دلیل اون باشه که شمال حقیقی و شمال مغناطیسی در مثلث برمودا واقع شده. از قرن 20 تحقیقات گسترده‌ای بر روی منطقه شیطانی صورت گرفت، ولی همه اونها بی‌نتیجه بود و همگی در حد فرضیه باقی موندن. برای تماشای ادامه این ویدیو و ویدیوهای بیشتر کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید. جالبه بدونین که نمایشنامه طوفان شکسپیر هم به احتمال زیاد بر اساس همین مثلث بوده و باعث شهرتش شده. به گفته برخی از خلبانان در زمان عبور از روی مثلث برمودا زمان از دست میره و همین موضوع باعث شده فرضیه پرش زمانی و سفر چند بعدی به وجود بیاد. خوبه بدونین که مثلث برمودا رو کسی تا سال 1918 نمیشناخت، تا زمانی که کشتی USS سایکلوب که 300 تا مسافر داشت تو این منطقه غرق شد و هیچ اثری هم از اون باقی نموند. و به گفته رئیس جمهور وقت آمریکا فقط خدا و دریا میدونن که چه حادثه‌ای برای اون کشتی رخ داده. علاوه بر اون دو کشتی دیگه هم تو سال 1941 تو همین منطقه ناپدید شدن. منطقه برمودا به دلیل اتفاقات دیگه‌ای که توی اون رخ داد بر سر زبان‌ها افتاد. برای مثال توی این منطقه 5 ناو آمریکایی که حامل 14 نفر بود و به سواحل فلوریدا میرفت، به دلیل اختلالاتی که تو قطب‌نما به وجود اومد مسیر خودشون رو گم کردن و با از دست دادن سوخت خودشون هرگز به مقصد نرسیدن. بر اساس برخی از گزارش‌ها طی سده اخیر حداقل 50 کشتی و 20 هواپیما تو مثلث برمودا گم شدند و تا حالا 1000 تا بیش از 2000 نفر کشته شدند. از 1964 که وینسنت گادیس نام مثلث برمودا رو تو مقاله‌ای مطرح کرد، نویسنده‌های بسیاری شروع به نوشتن داستان‌های علمی تخیلی کردند و از وجود موجودات فضایی تو این منطقه، زمین‌های گرانشی معکوس و همچنین هیولاهای دریایی گفتند. ولی بدون شک تو این منطقه اتفاق خاصی روی میده که تمامی کشتی و هواپیماها ناپدید میشن. البته گزارش‌هایی وجود داره مبنی بر اینکه کشتی‌هایی هم تو سواحل پیدا شدن که کسی نتونسته اونا رو شناسایی کنه و سرنوشت مسافران و خدمه کشتی‌ها همواره به عنوان یک راز باقی مونده. طی یک تحقیق دریایی که در سال 1945 انجام شد، یک هلیکوپتر نجات به منطقه مثلث برمودا فرستاده شد تا بدین وسیله به دنبال افراد گم شده بگرده. و نکته عجیب اینه که این هلیکوپتر با تمام سرنشینانش ناپدید شد و هرگز هم پیدا نشد. اما برخی از دانشمندان بر این باورن که با وجود طوفان‌های گرمسیری که رخ داده و شرایط آب و هوایی این منطقه، کشتی‌ها و هواپیماهایی که همگی به خاطر مثلث برمودا ناپدید شدن از بین نرفتن. بسیاری از دانشمندان و همچنین گارد ساحلی ایالات متحده آمریکا مثلث برمودا رو به مانند دیگر نقاط اقیانوس میدونن. اتفاقاتی که توی این منطقه رخ داده ممکنه به دلیل حوادث ناشی از طوفان، صخره‌ها، جریان‌های اقیانوسی گرم و قوی و دیگر چالش‌های اقیانوسی باشه. نظریه طبیعی و عجیب دیگه هم وجود داره که میگه کشتی‌ها به دلیل وجود حباب‌های متان توی این منطقه غرق شدن و به همین دلیل اثری از کشتی‌ها نیست. اگر هم چیزی از کشتی باقی بمونه، با استناد به فرضیه‌ای به وسیله گلف استریم یا همون جریان‌های اقیانوسی گرم و قوی از بین رفتن. و اینکه برای مثلث برمودا یک توضیح علمی تخیلی که بسیار هم مشهوره وجود داره، مبنی بر اینکه این منطقه یکی از 12 منطقه عجیب جهانه که در اطراف زمین در عرض جغرافیایی مشابه واقع شده و ناپدید شدن‌های غیر قابل توضیح توی اون عادیه. صندوق جهانی طبیعت در سال 2013 طی یک لیست به اعلام خطرناک‌ترین مسیرهای حمل و نقل با کشتی پرداخت و جالب اینجاست که مثلث برمودا توی این لیست قرار نداشت. اما اگر بخوایم به آمار و ارقام بپردازیم، باید بگیم که سالیانه تو این منطقه تو حدود 20 کشتی و 4 هواپیما ناپدید میشن. چه عواملی باعث ناپدید شدن کشتی‌ها و هواپیماها میشن؟ شدت میدان مغناطیسی یکی از این عوامله. به اعتقاد برخی از دانشمندان تو این منطقه میدان قوی و نیرومند الکترومغناطیسی وجود داره که باعث ناپدید شدن کشتی‌ها و هواپیماها میشه. گاز متان یکی دیگه از عوامله که تو بررسی‌هایی که صورت گرفته وجود اون توی این منطقه قطعیه و کارشناسا وجود این گاز رو دلیلی بر ناپدید شدن کشتی‌ها و هواپیماها میدونن، چرا که گاز متان تاثیر زیادی روی امواج میذاره و همین موضوع باعث میشه که کشتی‌ها با سرعت بیشتری غرق بشن. همچنین خاصیت فوران و جهش بالای گاز متان از دلایل سوختن و سقوط کردن هواپیماهایی که بالای منطقه برمودا پرواز میکنن. یکی از موضوعات جالب درباره مثلث برمودا وجود هرم‌های شیشه‌ایه
که توسط یک اقیانوسشناس مشهور تو سالهای قبل کشف شد. اون به وسیله رادیو صوتی زیردریایی به وجود دو هرم صیقلی عظیم و غول‌پیکر که تو عمق 2000 متری قرار داشتن پی برد. در سالهای اخیر هم دانشمندان در حال پژوهش در این منطقه هرمی ایستاده که 200 متر ارتفاع داشت و از جنس کریستال بوده کشف کردن که نور را از خودش عبور میده. و موضوع عجیب درباره این اهرام اینه که در بالای هر کدوم از اونها دو تا حفره بزرگ وجود داره که وجود اونها باعث میشه آب با سرعت زیاد از حفره دوم حرکت کنه و باعث به وجود اومدن امواج بزرگ و غول‌آسا بشه. و به گفته دانشمندان این پدیده دلیل اصلی ناپدید شدن کشتی‌ها و هواپیماها میباشه. به اعتقاد برخی دیگه این هرم‌ها باعث جذب اشعه‌های شفابخش کیهانی میشن و نیروی عظیمی رو در اختیار قاره آتلانتیس ناپدید شده میذارن. برخی از افراد بر این باورن که این منطقه پایگاهی برای موجودات فرازمینیه و این اتفاقات و ناپدید شدن‌ها به دلیل وجود اونا توی منطقه برموداست. البته نمیشه این فرضیه رو هم با قطعیت رد کرد، چرا که اخیراً افرادی که طرفدار این فرضیه هستن با استفاده از گوگل ارث تونستن به کشف سازه‌های عجیب تو اعماق اقیانوس اطلس در منطقه ساحلی باهاما دست پیدا کنن که همه اینها وجود فرازمینی‌ها رو توی این تحقیقات پررنگ می‌کنه. و ضمناً وجود گره دریایی تو منطقه برمودا یکی دیگه از نظریه ها برای ناپدید شدن کشتی ها توی اقیانوس هاست. تحقیقات جدید صورت گرفته میگه نوعی گره دریایی بین سواحل فلوریدا، پورتوریکو و برمودا موجب این رخدادها میشه. محققا میگن سه طوفان بزرگ و مهیب از سه جهت مختلف به یکدیگر میپیوندن و ایجاد گره ای میکنن که باعث به وجود آمدن امواجی بلند با قدرتی باور نکردنی میشه و جاذبه زیاد برمودا عامل اصلی به وجود آمدن این پدیده میشه. در مورد اتفاقایی که طی سالها توی این منطقه رخ داده و همگی عجیب به نظر میرسه فرضیه هایی مطرح شده که یکی از اونها وجود موجودات فضایی توی این ناحیه است که طبق اون این موجودات انسانها رو از زمین برای یک سری تحقیقات می بردن. فرضیه دیگه میگه که این اتفاقات به دلیل وجود قاره گمشده به نام آتلانتیس توی زمین رخ میده. یکی دیگه از این فرضیه ها میگه که مثلث برمودا دروازه‌ای به جهان دیگه و گرداب هایی در این منطقه اتفاق میفته که همین باعث ناپدید شدن اجسام در نزدیکی این منطقه میشه. همین فرضیه های مختلف باعث شده تا به امروز کتاب ها و تعداد زیادی فیلم تخیلی و مستند درباره این مثلث مرموز ساخته بشه. بسیاری از افراد هم برای اینکه به جهانیان ثابت کنن که هیچ داستان و خطری توی این منطقه وجود نداره بهش سفر کردن. از این فرضیه ها که بگذریم باید بگیم که طی این سالها دانشمندان بسیاری از علوم مختلف روی موضوع برمودا کار کردن و نکته جالب اینه که همه دانشمندان متفق القول روی خطرناک بودن اون اتفاق نظر داشتن، ولی دلایل این خطرناک بودن معلوم نبود. تو سالهای اخیر یک گروه از محققان دانشگاه ساوثهمپتون پس از تحقیقاتی که انجام دادن دلیل اصلی این اتفاقات رو موج‌های خروشان میدونن و برای اثبات این نظریه هم دست به یک شبیه سازی مثل حادثه غرق شدن کشتی USS سایکلوب زدن که تو اون موج‌های بزرگی تشکیل داده شد که این موج‌ها تو دنیای واقعی تا 30 متر ارتفاع می‌گرفتن و نتیجه این تحقیق اون شد که کشتی به سرعت غرق شد و این اتفاقیه که دقیقاً توی مثلث برمودا اتفاق می‌افته. به گفته دکتر سایمون باکسال این محل برخورد طوفان ها از سه جهت جغرافیایی غرب، جنوب و شماله و همین باعث میشه تا شرایط برای ایجاد موج‌های بسیار بزرگ و کشنده فراهم بشه و به گفته وی احتمال غرق شدن کشتی‌های بزرگتر تو این شرایط بیشتره. این موج‌های بلند قدری قوی هستن که با ضربه خطرناکی میتونن حتی کشتی رو دو نیم کنن و اگه کشتی با این امواج برخورد کنه در عرض 3 دقیقه غرق میشه. بسیاری از پژوهشگران بر این باورن که شرایط ویژه آب و هوایی مثلث برمودا دلیل اصلی این حوادثه، یعنی این شرایط خاص امواج و طوفان‌های خطرناکی رو به وجود میاره و باعث غرق یا ناپدید شدن کشتی‌ها میشه. از چشم انداز علمی زمانی که یک منطقه در معرض بادها و طوفان‌ها از چندین جهت قرار بگیره، در نتیجه پیش‌بینی و کنترل مسیر کشتی یا هواپیما توسط کاپیتان بسیار دشوار و بعضاً غیرممکن خواهد بود و به راحتی باعث نابودی اونها میشه. این رازیه که سالها افکار من و شما و بسیاری از افراد دیگر رو مشغول خودش کرده.